تو غذا خوردی؟ ها؟ غذا. آخیش ای بابا، باید این تلفن رو جواب بدم. الو؟ بله. حالتون چطوره؟ شما خوبی؟ خیلی متشکرم. من به حمزه چیزی نگفته بودم. آخه چطور میتونم به حمزه چیزی بگم؟ ولی خورم فکر کرد من برای کمک حمزه رو صدا زدم و بعدش ترسید. خاک بر سرت حاله. این ترسو بودنت اونو شجاع کرده. پس دیگه از اون نترس.